پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند کسی در اسلام یک کار خیر اولین شده انجام دهد، یک روش نیک برای پس از خودش می آمده که انسان ها یک کار خیر رو اولین شده اجرا کند و هر کس پس از او آن کار رو انجام دهد ثواب همون عمل رو میگیرد و هر کسی که بعد او آن کار رو اجرا میکند ثوابش بر اولین شخصی که آن را اجرا کرد نوشته می شود. و برعکس این اگر کسی که یک کاری بد را اولین شده انجام دهد، یک طریقی بد، یک راهی بد را انجام دهد و بعد از آن هر نفری که آن کاری بد را از همون نفر دیده استاده اجرا میکند، تصور کنید این خیلی خطرناک است. گناهش نوشته می شود، گناهی همون کاری بدش، و هر کسی که همون کاری بد را بعد از او انجام می دهد بر او نوشته می شود. بنابراین دوستان عزیز، وقتی انسان پیش از هر یک کار اجرا کردنش یک بار ما و شما فکر کنیم آیا این کار بعد از من نفرهای انجام می دهند؟ آیا این کاری من کاری خوب است؟ یک سنت بهترین را من احیا کرده ایستادم یا کاری بد است و نعوذ بالله بعد از مردن من هم نعوذ بالله حتی نامه اعمالی بدی من پوشیده نمی شود.